بسم الله الرحمن الرحیم. امروز بیم تاب میلینگ میخوانه. میلینگ، ایمیلینگ، سندینگ، روانینگ. گرید؟ این مانا میلینگ است، یعنی مکمل روان کردن خط، سند کردن، ارسال کردن، ارسالینگ. گرید؟ اسمین؟ سند. خب اول ضرور ما یک چی داریم؟ خط داریم. با خط ضرور چی است؟ پاکت است یا نیست؟ با پاکت باید ما بفهمیم که پاکت کدام طرف دلیوری ادرس نوشته میشه، در کدام ساحه مثال سندینگ ادرس نوشته میشه. او چیزا باید ما بفهمیم. خط جور کدی هر چی که باشه، مثال در این ساحه باشه یا در دیگه ساحه باشه، ایکوال REND قوس شروع قوس بند انتر. مثال اینی یک خط از چیز؟ خط است. به این ضرور خط آلی پاکت هم ضرور است، باید پاکت هم جور کنیم. چه قسم پاکت؟ انولپس میم. انولپس بنا ببین اوکی. وقتی که در انولپس بیایی دلیوری ادرس، کدام ادرس؟ دلیوری ادرس. دلیوری ادرس مثال شما چی کده میتوانی؟ اینجا نوشته کده میتوانی. ببین شاگردان، دلیوری ادرس از در کدام جه می؟ صحیح؟ دلیوری در مابین می. صحیح؟ هر وقت که و ریترن ادرس در کجا می؟ در کارنر آف در پیج. اگر خط و رقم نوشته میکنی، مثال the corner of top of the page is we should write which kind of return address. return address به معنی چی؟ اگر خط نرسید پس باید به این ادرس بیه. اگر خط نرسید په افغانستان کې دا کار نشته، ډېر من نمره کړي. ښه، ډلیوری اډرس چیرته لیږي؟ مثال پونه کدام جه؟ انڈیا. to who? to Shaheen. Get it? Send an email to him. A. Pune, India to Shaheen. ببین یک ادرس نوشته کردی که ادرس مثال هرچی که دیگه هم نوشته کردی اینجا نوشته میکنی. این را خو ادرس سندینگ است. شما اگر این صحیح رقم نوشته نمیکنی، اینجا نوشته میکنی که near to school و پلانکه اسکول و مثلا اینو street number 2 و همه چیزا ادرس برش میدی. صحیح؟ خب اینجا می ارت الکترونیک پوسټیج هم پوست واره چی است که او را ارت میکنی که مثال انستال یا چیزی اون نیست. ببین برای چی میگه؟ You need to install electronic postage software before you can use these features. Would you like to visit the Microsoft Office website to find more about, electronic post add-ins? نه، از کجا کنیم؟ سافٹویر نیست، وبسایت نیست، از کدام رقم بود سافٹویر را انستال کنیم که زیادتر معلومات بگیریم. خودی نیستی. اینجا ما میگیم ریترن ادرس. if نرسید کرتے ناو کابل افغانستان کرتے ناو کابل افغانستان ته راشي که بیانو به دې ټلیفون به دې شماره زنګ get it البته هم کولای شي اینجا هم شما میدونی که شما تلفن شماره تلفن را نوشته کنی که به شماره باید بازنگ بزنید. صحیح؟ خب مثالو با اون نپرو که پس نرسید. اگر پس برای ما آمد این شماره برای ما زنگ بزن، ریترن ادرس ما برد. مثال غلط شد ادرس. اگر فکرت باشه وقتی که چیز روان میکنی با کدام جه کدام مال که پست میکنی، مال خصوصا یک چیز که نوشته میکنی فکرت باشه که می اس کلان بود کلان نوشته کنی. اگر این خورد نوشته کنی باز مشکل است.
همین ادرس که مثال یک مال روان میکنی به لندن به جرمنی به هر جای که روان میکنی به ادرس یعنی دیوارت مثال بکر. خب تو برش بگی کی را برای ما پرینت کو؟ نه پرینت نکو اینی خوب اومیت ریترن ادرس برای ما چی کو؟ اومیت کو. اینجا ریترن ادرس است سیمپل نیست اومیت کرد پس باید باش پس آمد یا نامد صحیح؟ اردو ریترن ادرس و دیگه باید باشه. خب یک قسمی فیدی هستن است فیدی یک قسمی است شما میتونی که شکل فید یا پرینت ستایلش تغییر کنی ترا باید فید صحیح؟ مخ پاکت خلا گرید یک قسمی باید باشه یک قسم دیزاین باشه اینی باید باشه صحیح؟ اوکی اینجا ما آمد و ما برش بگم add to document. Do you want to save the return address in the default return address? Yes. ببین کما که سایز پیج خورد میکنه یک پاکت جور شده چون نشد ما برات گفتم return address the car top of left top of the corner و sending address is کجا نوشته میشه among the you know envelopes یا middle of the envelopes. فهمیدی؟ وقتی که شما این جمعی ببین envelopes the envelopes آمد اینجا برش میگی خب پرینت میکنی یا change to documents با change document که اینجا آپشن داری آپشن envelope آپشن است سایزی باید چقدر باید باشه اینجا می سایزی بر قسمی انتخاب میکنی کلان شد یا نشد سایزش چی برش میگی before بسیار کلان است خورد استفاده میکنی تن برده خورد شد یا نشد فاونت دلیوری ادرس به چه قسم باشه فرام لیفت باشه یا فرام لیفت ای طرف کم باید باشه صحیح فرام تاپ هم باید کم بالا باید باشه پایین باید باشه خب فاونت به چه قسمی باشه اینجا مالی فاونتش هم تغییر میکنی تو برش میگی که فاونت باید دبل اندرلاین رنگ باید اینی باشه بولد ایتالیک باید به اینجا می 16 باید سایزشان است دبل اندرلاین یا ورد اندرلاین اوکی چی کردی؟ چینج تو داکومنتس یک قسمی شد یا نشد فاونت سندینگ ادرس تغییر شد یا نشد همین قسم شما پس اینجا میری انولپس تو برش میگی دا آپشن پاس میم اینجا انولپس میم ای خو لیفت فرام ساید رو ریترن ادرس آل ریترن ادرس موقعیتش انتخاب میکنی اینجا می که این طرف سپیس برش میتی از بالا میستی تکس باید چه قسم باشه دا کدام سیز باید باشه او چیزا هم تغییر میکنی پوش عبدالله اینجا ما می فرام لیفت از طرف راست باید مسافه پیدا کنه سپیسی طرف آمد یا نامد فرام تاپ هم کم پایین باید بیه صحیح فاونت باید چه قسمی باشه ایتالیک تنا کچ باشه 12 باید سایز باشه رنگش چه قسمی باشه اینه قسم باید رنگ باشه اندرلاین باشه دبل اندرلاین باید باشه اوکی چینج داکومنتس تغییر شد یا نشد صحیح این قسم ستایلک پیدا کرد یا نکرد هیمیا که دیزاین شد یا نشد شما میتونید که میره انتخاب کنید که این طرف یا اون طرف باید باشه انولپ آپشن این خب فهمیدی این خب مشکل نیست نو مشکل خب میم پرینتینگ آپشن پرینت که میکنی خب بخاطر انولپس که وید پرینت که ده آپشن تا اس راځي دا څه رقم آپشن لري صحیح send to one notes 2010 in a face down یا face up تو برش میگی face down باید باشه نه باید up باشه دا پاکت دو مخ لري کنه دا یو شاده د خو د سمخ دی کڅرنګ دا پرندس چا صحیح کنه دا مخ باندې که بدا باندې صحیح دا کوم خو ډیزاین ته کې ګریټ بی بی صحیح کدام طرف شاس وي دا خله کم خو دا پاکت صحیح ده کوم خو پرینټ ور داخله ډیزاین د زور ده خو دا خو ورته پرینټ خو
default try checkways روتیشن میکنه. امی چند سیدن لیتر بعد چی میکنه؟ روتیت میکنه به خاطر چک. صحیح. خوینی ما رسیت دالات اولی میارم. چی میکنم؟ دالات قبلی یا ده حالات اولی میارم که مثال که ضرور نیست شما اینجا که ده آپشن وقتی که ما میم ضروری نیست که پاوندش تغییر کنیم. صحیح. پاوندش یا ده آپشن ما میتونیم که موقعیت برش انتخاب کنیم. اینجا مکمل نوشته کردیم و این آپشن بود و این پوستیج پراپرتی است که ما برات گفتم که پوستیج سافتور که ما مثال اینستال نیست. وقتی که پوستیج سافتور اینستال است you need to install electronic postage نیست. فهمیدی؟ از کجا پیدا کنیم؟ پس ما برش میگیم change document. یهی سهارا چی میکنیم؟ کلوز. کوئی نشته بودی ولی پوستیج مانا پوستیج فکر میکنه مثل فاکس واره کود داره و چه قسم اینی پوست پوست امونجا پرنت میشه بخاطر. صحیح. خب مستقیم پوستیج و چی که است و دیگه که است او مستقیم که او جبر هم مثل گراف و ماشین مثال پرنتر است او دایرکت برای چی میکنه؟ پرنت میکنه. خب این چی بود؟ انولپس. دیگه مشکل کوشن No Microsoft Outlook profiles have been created. اگر مایکروسافت آوتلوک که منگه مثال کم ریکارد ولرو اگه نه هم دل تراوچت کولش. صحیح ده؟ خب لیبل اینجا نمیخوانیم. اینجا میم لیبل خود لیبل کلیک میکنه. لیبل آلی جور میکنی. چی جور میکنی؟ لیبل چه قسمی باید باشه؟ لیبل که مثال اینجا می که لیبل دیزاین چه قسم باشه. مثال کجا به درد میخونه لیبل چه قسمی می ببین. وقتی که ما اینجا بیم میلینگ کلیک کنیم با لیبل آلی ضرورت. شما در یک وقت یک لیبل جور میکنه شما می که باید 100 دانه پرینت شو بره. با چند دانه؟ 100 دانه باید پرینت شو جور میکنه. خب ببین اینجا مثال یک لیبل جور میکنه. نیم دبل دات پس آمدی فادر نیم double dot subject شما برش بگی ای برای با چی باید جور شوا؟ لیبل باید جور شوا. یک تاپا یک کلامه مثال ضرور میگه که باز کچی کنه. ببین وقتی که ما در دیپلومی را نامه را نوشته میکنیم آخر که دیپلومی تم به دیتی مکمل در یک ورق نامه لیبل چاپ میکنه باز ورق کشی میکنه. صحیح. لیبل